این پادکست سفر معناست. من محبوبی عباسقلی زاده هستم و در این سفر میخوام با پرستو فروهر همراه بشم. من سان فرانسیسکو هستم، او در آلمان، 8 آوریل سال 2026. پرستو، من سال‌هاست دارم تو رو دنبال میکنم. از اون موقعی که اومدی ایران، ما ایران زندگی میکردیم و تو میمدی ایران و نمایشگاه‌های مختلف میذاشتی یا برای سالگرد پدر و مادرت، تا زمانی که تو واشنگتن بودم. حدود فکر میکنم 10-11 سال پیش بود کتابت تازه در اومده بودی اونجا و من در واقع یک روز رو با تو یک ویدیو درست کردم ازش و بعد از اون هم هی نمایشگاه‌های مختلف داشتی در لندن. ما سعی می‌کردیم همیشه این نمایشگاه و صحبت با تو رو از دست ندیم. یعنی میخوام بهت بگم که با تو آشنا هستم از وجه‌های مختلف. با این همه خیلی دوست دارم که خودت اگر بخوای خودت رو تعریف بکنی، چطور تعریف میکنی؟ من خودم رو با حرفم تعریف میکنم. من هنرمند تجسمی هستم و با تاریخ زندگیم من در یک خانواده سیاسی مبارز برای آزادی، برابری بزرگ شدم با این ایده ها و بعد از قتل سیاسی پدر و مادرم در واقع اون مسئولیت دادخواهی رو سعی کردم تا جایی که میتونم صادقانه، خلاقانه و با شرافت نسبت به این وظیفه پیش ببرم. در این حال من یک زن مادرم، یک زن مهاجرم و خاورمیانه‌ای هستم. به هر صورت در تقاطع همه اون چه که در تاریخ زندگی من رو شکل داده خودم رو تعریف میکنم، با تمام دشواری‌هاش و قنایی که داشته و اون چالشی که چنین سرگذشتی بر دوش آدم میگذاره برای اینکه دائم برگشت بکنه بهش و ببینه که مسئولیت انسانیش رو در برهه‌های مختلف چطور در واقع در مواجهه با برهه‌های مختلف زندگی چه کارهایی باهاش کرده. و اگر که یک واژه دیگه ایرم بخوام به کار ببرم، من آدم بسیار پرکاری هستم. خودم رو با کار کردن تعریف میکنم در زمینه‌های مختلفی که درش تلاش دارم، چه در زمینه حرفم، هنر و در زمینه تلاش‌های سیاسی اجتماعی، دادخواهی، جنبش زنانی. همه اینها رو سعی میکنم که کار بکنم با این ایده ها. بسیار متنوع است هویت هایی که داری. من یه تفسیری دارم از هویت های در هم تنیده و پیچیده. موقعی که در مورد خودم مونده بودم، یه دوره‌ای بود که من کیم، اینا به این فرم در اومد که فرمای مختلفی از من با هویت‌های مختلف انگار دوره یه میزن نشستن و گاهی اوقات با هم دعوا میکنن، گاهی اوقات همدیگر رو حذف میکنن و به تدریج توی اون مثلا زمینه خودمراقبتی که داشتم تونستم یک فرمی از خودم رو پیدا بکنم که انگار اون مرکز نشسته و همه اینها رو داره بهشون فضا میده که حرف بزنن یا سعی میکنه اینا رو متعادل بکنه. ولی توی برهه‌هایی از تاریخ مثلا متوجه شدم که صدای یک هویتی از اون یکی بلندتره و هم ناآروم میکنه بقیه رو یا هم ازشون یه جورایی کمک میخواد انگار. نمیدونم حالا این متافور
که میگم که پورتره‌های مختلفی دور یک میز جمع میشن چقدر با تو همخوانی داره با اون فرمی که تعریف کردی از خودت. اگه بخوایم، چون هنرمند تجسمی هستی، ببرمت توی اون پورتره‌های مختلف خودت دور میز، الان کدومه که خیلی بیشتر از همه پر سر و صداست، یا کدوم ها؟ پر سر و صدا نمیدونم، ولی قدرتمند و در واقع بسیار پرحضور ایرانی بودنمه در این موقعیت. بعد از تجاوز نظامی به ایران و در طول تمام، چه در اون جنگ 12 روزه و بعد، به هر صورت من فکر میکردم که این جنگی که ادامه پیدا خواهد کرد و حالا امروز ما در روز اولی هستیم که این آتش بس اعلام شده و شاید با خستگی و کرختی بسیار شدیدی که تمام این انباشت این فشارها ایجاد کرده، امروز انگار که یک جور حس آرامشی هم درش هست از اینکه فکر میکنی که در این لحظه که من دارم حرف میزنم بمبی بر سر کسی، بر خانه‌ای، بر ساختمانی آوار نمیشه. ولی در طول این دوره هم همینطور، بیشتر از هر چیزی این ایرانی بودن. خانه آقنتی حرف زیبایی داره در این مورد، میگه تو خودت رو از اون موضعی دفاع میکنی از خودت که مورد حمله قرار میگیری. وقتی که این ایرانی بودن، جان انسان ایرانی، سرگذشتش این چنین مورد تهاجم قرار میگیره و اینقدر انگار در معادلات بزرگ قدرت آسیب پذیر میشه. جان اون سرزمین، اون تمام آنچه که دسترنج نسل‌ها ساخته شدن تاریخ اون مملکت، زندگی روزمره کارگران و کارمندان و دانشگاهیانش، همه چیز اینطوری داره آسیب میبینه. اون جایی که از آدم داره آسیب میبینه این ایرانی بودنه و این برای من در طول این هفته ها بسیار بسیار با قدرت حسش کردم که باید پاش وایسم، که باید ازش دفاع کنم به اون معنای حضوری خودش، اون معنایی که من ازش میفهمم. ما که به هر صورت اشاره کردی تو در گذشته در جریانات جنبش زنان با هم آشنا شدیم، تو در جمهوری اسلامی از همین زن بودنته که دائم دفاع میکنی، چون این زن بودنه که دائم مورد هجمه است، آسیب پذیرت میکنه و حق برابر رو بهت نمیده به عنوان انسان، کرامتت رو در اون سیستم دائم داره مورد حمله قرار میده. یعنی این حالا ما دوباره رسیدیم به این کنتکست امروز و جنگ، ولی برای من در طول این مدت این فکر کردن به ایرانی بودن، تعلقم به ایران، خیلی وقتها خیلی هم تعریف ساده‌ای نداره، ولی حس تعلق همش معادلاتی نیست که بشه کنار هم چید. حس درونیه که میدونی که میخوای پاش وایسی و بخشی از توه که داره مورد هجوم بسیار غیر عادلانه‌ای قرار میگیره و میخوای نجاتش بدی، میخوای یه جوری از این مهلکه با تمام نیرویی که به کار میبری از این مهلکه همراهش بتونی، یه نیروی کوچکی باشی که بتونه ببرتش جلو.
قطعا اون ایرانی که تو میگی تعلق به ایران تجربه‌ایه که متعلق به تو، متعلق به خانوادت، اجدادت، محیطی که توی زندگی کردی، یک تجربه خیلی غنی رو برات داره. یعنی یک ایرانی رو میگی که ممکنه با ایرانی که من میگم که من هم همون حس تعلق دارم متفاوت باشه، چون تجربه های زندگیمون هم فرق میکنه. یعنی که واقعا یکی از اون حس ایرانی بودن یا تعلق یه چیزی که به هر کی بگی یک جوری ممکنه تعریفش بکنه. درسته به نظرت؟ به خصوص برای نسل ما که توی انقلاب خیلی جنبه های اینترنشنال، انقلاب 57 رو میگم، برامون باز شد. بعد از اون حتی برای نسل جدید که اصلا با فقط چیزای ایدئولوژیک بزرگ شد و از ایرانی بودن توهی شد، بعد از نسل‌های بعد از ما توی مدرسه ها، و بعدش دوباره یه جور دیگه ایرانی بودن خیلی یه فرم دیگری ظهور کرد. یعنی یک چیزیه که نمیدونم کانسپت سرزمین فرهنگ چی تو میبینی تو این ایرانی بودن؟ اولا که به نظرم اصولاً هویت شاید اصلا هر موقعی که بخواش ایستاش بکنی تبدیل میشه به یک چیز تحمیلی. هویت یک رونده، یک پروسس و تمام در واقع قناش هم به همین اینه که میشه فردی باهاش کلنجار رفت و به یه نوعی هم غنیش کرد و هم از غنای اون یه جوری سیراب شد. و همینطور که تو گفتی مسلماً همه خوبی شاید این ایرانی بودن اینه که این یک مجموعه‌ایه که لااقل در اون تصور من به تمام این گوناگونی‌ها و تکثر مجال حضور کنار هم میتونه بده. این نوع از نگاه به تعلق به میهن به هر صورت مسلماً ریشه در آموزه هایی داره که من در خانوادم باهاش بزرگ شدم. خانواده رو هم فقط پدر و مادرم رو نمیگم، بلکه یک خانواده بزرگ سیاسی که در واقع مصدقی ها هستند، چه دوستان همرزمان سیاسی پدر و مادرم که بسیار نزدیک بودن، من واقعا مثل عموها و خاله هام باهاشون بزرگ شدم، چه اونهایی که دورتر بودند ولی به هر صورت یه نوعی یک منشی رو درشون مشترک بود، همون حرمت که گذاری به مردم، تعلق به میهن، تلاش برای بهبود روزگار، نوع تلاش سیاسی که همواره آزادی، استقلال و گفتگو درش نقش اساسی بازی میکنه. دوگم نمیشه بلکه سعی میکنه که جوری پذیرندگی داشته باشه نسبت به دیگران و در یک رواداری خودش رو تعریف میکنه و هی بازسازی میکنه. اینها به هر صورت تأثیر داشته حتما در نوع نگاه من به ایران. ولی خب اون سرود ایران خوندن وقتی که مثلا من تازه کودکی بودم، پدرم و وقتی بازداشت میکردن مادرم سرود ایران میخوند، منم همراهش یک همراهی های میکردم تا به هر صورت یه جوری یک تعلق هایی هست که ریشه های میشه گفت بیوگرافیک هم داره، به یاد میاری و بعد میبینی که یک همینطور این
مرحله ها رو که کنار هم میذاری میبینی که این تعلق به میهن بسیار پررنگ بوده در تمام این مراحل و این در چنین موقعیت هایی که اینقدر آسیب پذیر این وطن، مردمانش، اینکه یک واقعا چی بگم، آقای ترامپ رو چطور میشه تعریف کرد؟ بگه من تمدنی رو از بین میبرم امشب. اینا آدم رو شوکه میکنه. میخوام بیام یه ذره روی در واقع روایت هایی که تو این چند ماه تو باهاشون در واقع جنگیدی و در عین حال روایت های بدیلی که خودت ارائه دادی، چون من در واقع یک تحقیق وسیعی کردم قبل از اینی که بخوایم صحبت بکنیم. بیشتر مثل یه حالت مردم شناسی تو کارای تو که بگردم ببینم که کلا روش چیه و احساس کردم اون مهمترین چیزی که شاید من رو متوجه تو، مخاطبت رو متوجه تو میکنه، نحوه روایتیه که بیان میکنی و در عین حال خب همه چی توش نقش داره، زبان توش نقش داره، حتی نوع فارسی حرف زدن توش نقش داره و یک جور در واقع هم توش قدرت هست، هم اعتراض هست، هم مهربانی هست، هم دلسوزی هست. بعد این من رو میبر توی این سبک در واقع روی کرده هستی شناسانه هنری تو در بیان چیزهایی که خلق میکنی، که همیشه یک دوگانه ای رو تو میخوای نشون بدی و بعد میخوای که نشون بدی که اینها چجوری تو مبارزه با هم تو رو وارد یک فضای خاکستری میکنن که میخوای چیزی رو پس بگیری از اون بخش در واقع تو یکی منازعن برای پس گرفتن و از دست دادن، یک جور اینجوری. مثلا فکر میکنم درست میگم ها، یه فرمول اینجوری در آوردم توی گفتمان تو. مثلا توی دادخواهی تو هست، توی کتابت هست در رابطه با اون تقابلی که بین خانه و قتلگاه در توصیف در واقع دادخواهیت داری میکنی در رابطه با خونت، در رابطه با پدر و مادرت، قتلشون، و در عین حال اینکه چقدر این خونه است و تاریخ توه. و بعد تو فرمای هنریت هم خیلی نشون میخوره، تو موتیو پروانه ها، اون قسمت هایی که داره زیبایی و رنج و کنار هم قرار میگیره. یه سری کارهای خلاق دیگه داری در مورد مثل همون کارهای پرده های مراببوس که میاد فرم های مردمی رو از فرم هایی که در واقع به یه فرم مذهبی سرکوب شده پس میگیره. توش یه جور همیشه پس گرفتن از چیزی وجود داره، یعنی یه جور در این حال، یعنی اون چیزی که شاید مثلا ما رو مخاطبت رو جذب تو میکنه اینه که هم معترضی هم بیدار کننده، بعد نه انقدر عصبانی و خشمگین و معترضی که آدم بیاد بگه که خب پس منو چیز کرد، منو گمگشته کرد، بیشتر سرگردان کرد و آدم باعث میشه که با تو احساسشو بیرون بریزه، یعنی بهش به آدم فضا میدی که اونم احساسشو بیرون بریزه. بعد از اون طرف بیدار میکنی بعد ته صدات مهربونه، ته صدات توش کیر کردن، مراقبت کردن هست، انگار که یه مسیری، یه کاری داری میکنی، بقیه رو داری هی میگی که آره شرمنده نمیشم، یعنی نه توش کیر کردن زیاده. من این چالش رو میخوام باز کنی برا من که چجور این توی 3 تا در واقع حوزه روایت که تو داری میری جلو، این 2
در واقع چی میگن دوالیته یا حالا دوگانه توش هست. در رابطه با قدرت هست وقتی که داری اون میری تو دل در واقع کشورهای متجاوز، میری تو دل آدمهایی که برای جنگ فراخوانی میکنن یا دعوت میکنن ولی نمیذاریم دو قطبی بمونه. از اون طرف توش آدم اعتراض رو میبینه بعد، ولی از اون طرف هم در این حالی که میری تو دل، یعنی خیلی معترضی، از اون طرف هم داری میگی که بیایم توی فضای خاکستری، یعنی یه دعوت کننده هم هستی به یک فضای میانی. یا از یک طرف داری در مورد همدلی و همبستگی و در واقع عاملیت صحبت میکنی، ولی از طرف دیگه تو همین نوشته اخیرت داری در مورد شرم داشتن، در یک جوری دوگانه بین شرم و بین عملیات انگار این وسط هست توش، بین این که میخوام ولی هم شرمندم که نتونستم. میدونی این دوگانه ها یه سری فضاهایی رو من میبینم که توش هست، ولی نمیدونم چقدر خودت این رو باز کردی. آیا اینم مثل یک کشف، یک مکاشفه خلاق هنری همینطوری داره برای خودش در واقع تمرین میشه تا بتونه مفهوم خودش رو پیدا کنه، یا مثل اون سوگ و رنجی که داشتی در مورد پدر و مادرت که یک دوره طولانی لازم داشتی برای اینکه بتونی تبدیلش بکنی به زندگی و خانه و پسش بگیری در واقع یک جوری. آیا اینم همونه یا نه الان هستی تو جایی که باید باشی به نظر خودت؟ به نظرم این اولا که خیلی خوب این در واقع این همزمانی تضادها و همزمانی قطب‌های مختلفی که یک جوری انگار با هم در کلنجارن، در جنگن، مثل همون برگردیم به موتیو پروانه ها، اون خشونت و زیبایی و هیچ کدومشون به نفع اون یکی نامرئی نمیشه. در یک دائم رفت و برگشته و در واقع چنین موقعیت تعلیقی، این تعلیق موقعیت حس مسئولیت، موقعیتیه که دقیقاً از دل چالش کردن باهاش حسی از مسئولیت انسانی زاده میشه. در مورد هنر مسئولیت دیدن فعل اصلی هنر تجسمیه، اینکه چطور میبینی و این دیدن چه برداشتی، چه تو رو در چه موقعیتی قرار میده. و این در واقع همون رابطه با مخاطب که من سعی میکنم در کار هنریم برقرار کنم که شاید از دور یک چیز صادخانی رو ببینه و بعد بایستی بیاد نزدیک، هی لایه لایه در عمیق شدن و نگاه عمیق کردن در واقع یه نوعی درگیر یک کاری، یک فکری، یک برداشتی بشه و بعد با همه این پرسش ها در واقع پرسش ها رو همراه خودش ببره، موقعیت پرسش آمیز خودش رو تجربه کنه و ببره. این در واقع به نظرم به یه نوعی خیلی شبیه کنشگری سیاسی اجتماعی من هم هست. من خودم دائم سعی میکنم از دل این کلنجار رفتن با موقعیت مفهوم بیرون بیارم و این مفاهیم بعضی وقتها بسیار سنگین و تلخه
ولی یک مسئولیتی انگار من حس میکنم برای اینکه شاید این مسئولیت هم اون مسئولیت بازمانده است و هم مسئولیت شاهده. مسئولیت بازمانده یه جوری گاهی آدم رو دچار اون شرم میکنه، شرم بازمانده که تو بهش اشاره کردی، برای اینکه نتونسته موقعیتی رو نمیتونه تغییری بده. از دست رفتن، اونها از دست رفتن و تو باقی موندی و این هم مسئولیت داره و هم شرم داره، ولی کار کردن باهاش میتونه از دلش در واقع تولیداتی ایجاد بکنه که از جنس فرهنگ سازی باشه. متن‌هایی، مثلا من شاید یکی از دشوارترین متن‌هایی که نوشتم در 20مین سالگرد قتل پدر و مادرم در مورد جسدش رو نوشتم. اینکه چه کرده بودند با جسد اونها و تمام پرسش هایی که در برای اینکه جسد قربانیان خشونت صرفاً بازنمای اون انسان قربانی شده نیست، بلکه بازنمای اون قاتل یا متجاوزیه که اونها رو کشته. نحوه فکر کردنش، عمل کردنش، همه آنچه که میگه، همه اینها در واقع به نوعی بازنمای اونه. پس مسئله اینجاست اون وقت که تبدیل میکنه این رو به یک مسئله اجتماعی، برای اینکه من هیچ وقت فکر نمی کنم که این کارها در واقع کاریه برای فرد من خودم رو در یک بستر اجتماعی میبینم که همراه این جامعه سعی میکنه روالهای اجتماعی رو از این نوع از خشونت و دستاندازی به حقوق دیگری پالایش کنه. در این مسیر بایستی فرهنگ سازی کرد و اگر مثل من در موقعیت شاهد باشی مسئولیتی داری برای روایت کردن. یک نکته دیگه که گفتی مسئله این رابطه، این رابطه با مخاطب، در واقع ایدئالش اینه که در یک گفتگویی تو به جای مخاطب همدست پیدا کنی، همراه پیدا کنی. به همین دلیل همیشه بایستی، یعنی این رو وقتی میشه اینطوری بهش نگاه کرد که این رو در یک بستر اجتماعی ببینی، دادخواهی رو یا هنر رو در بستر اجتماعی قرار بدی و به فکر به تأثیرگذاری اجتماعیش، به بدبستانی که میتونه بستر سازش باشه فکر بکنی و بخوای که همراهی در واقع از در این بستر ایجاد بکنی. برای این دائم بایستی بازش بکنی. هیچ وقت نمیتونه که یک صرفاً بازنمای خود باشه. بایستی دائم باز بشه به اینکه دیگری بتونه خودش رو درش پیدا کنه. برای اینکه بتونه خودش رو درش پیدا کنه این همینطور بایستی تو بازش کنی به بستر سیاسی اجتماعیش، به تاریخچش. دائم بایستی مثلا این بایستی توجه داشت که مسئله قتل سیاسی پدر و مادر من نیست، قتل صرفاً هست و قتل‌های سیاسی دگراندیشان در ایرانه با طیف وسیعی از قربانیان و بازماندگانی که بسیاریشون هم شاید هنوز امکان ثبت شدن بر جنایت و اینکه بازماندگانشون بگن از این
سرگذشت ها ندارن. پس این گذاشتنش در کنتکست تاریخی، سیاسی، اجتماعیش به نظرم یک عنصر بر من همواره بسیار مهم بوده، نه فقط در مورد این وجه از کارم، بلکه در کار هنریم هم بسیار برام مهمه. در واقع انسان زمانمند و در یک موقعیت خاص تاریخی سیاسی بودن رو من تجربه می کنم با کار خودم و سعی می کنم که انعکاس بدم در کارها. و این دوگانه دیدن و دوگانه توصیف کردن توی روزگار ما، روزگار جنگ، تو این چجوری تو جهان تو خودشو نشون میده؟ از خیلی اون بخش زیباییش شکننده است. به همین جنگ اصلا خصلتش اینه که عاملیت رو و در عاملیت انسانه که زیبایی خلق میشه. در اون رو در واقع بسیار شکننده، آسیب پذیر، دائم در حال ویران شدن تو میبینی، ولی در عین حال یک رگه هایی هست، مثل همون توی نوشته‌ای که بهش اشاره کردی، یک نقل قول کوچک از محمد حبیبی، فعال صنفی معلمان، آوردم که میگه که شجاعانه ترین کار ما الان مراقبت از همدیگره. این درخشانه به لحاظ انسانی و بسیار نمونه های دیگری از این نوع از روی کرد به موقعیت که چطور میخواد در دل این فاجعه انسانیت و کرامت و اون زندگی کردن در حقیقت خیش رو حفظ بکنه. این اون رگه هاییه که به من امید میده و در واقع همون در اوج درد همدردی ایجاد میکنه. من اینجا میخوام برگردم به پاپ کالچر، به فرهنگ مردمی ها یا هرچی، چون خیلی از بالا به پایین گاهی اوقات بگیم پاپ کالچر، فرهنگ عامیانه یا هرچی، ولی ما میبینیم توی روند در واقع این دوگانه یا دو قطبی سازی که الان میبینیم بین مردم هست، بین اونهایی که میخوان که اونهایی که طرفدار رژیمن و اونهایی که طرفدار در واقع اینن که تا آخرین لحظه باید جنگ بشه، همه چی رژیم باید عوض بشه، بعد ما بریم تو یه دوگانه که تهش به صحبت ترامپ میرسه در مورد نابودی تمدن توش. ولی تو یه زیباییایی رو میتونی ببینی یا نه توی این فرما؟ مثلا دیروز یکی از تصویرهایی که برای من باهاش تونستم همدلی کنم، به اصطلاح همدلی انسانی، اون تصویر صف مردم بود روی پل اهواز که حتی اینطور بود که احساس کردم که انقدر این همدلی زیاد بود که احساس کردم خودمم برای اینکه نگه دارم اون بمبا رو وایسادم کنار اینا. و بعد دیدم که یه ذره که دقیق شدم دیدم اینا پرچم جمهوری اسلامی، اینا مثلا حزب اللهی هن. آیا چرا من همدلی کردم؟ نه من بکنم، همدلی کنم، نکنم، میدونید اصلا ولی میخوام اونجا باشم، میدونی میخوام باشم که جلو منم میخوام اونجا در اون پل باشم. این فرمای زیبایی که خیلی در هم تنیده است با همون بله. بخش سرکوبگر یا تاریک. دقیقا تمام پیچیدگی قضیه در همینه دیگه. تمام پیچیدگی قضیه در اینه که
من یه دفعه این روایت رو گفتم، ولی توی تقریبا 10 سال بعد از قتل پدر و مادرم یک مقدار زیادی من سعی می‌کردم که به این تفکر بسیار متعصب آخرالزمانی حذفی که در یه شیعی که از دلش اون خشونتی که پدر و مادر من رو کشته در آمده، اون رو بشناسم، بفهمم، ببینم چیه این. من توی فضای مذهبی بزرگ نشدم. خانواده ما خانواده سکولاری بوده و من خیلی نمیشناسم اون نوع از مذهب رو که اصلا نمیشناختم در زندگی، مذهب خشن رو. مادر بزرگ پدر من مذهبی بود و بسیار زن لطیف و مهربانی بود. قرآنش رو میخوند و تسبیح مینداخت و مثلا یک بی‌آزاری و یک مادر بزرگی در مذهب اون بود که بسیار متفاوت بود با اون مذهبی که بعداً ما تجربه کردیم به عنوان مذهب حکومتی. ولی به هر صورت من میخواستم این رو یک کمی ملموس درک کنم. یه مقداری از این چیزهای اون موقع CD بود، CD هایی که این سینه زنی هایی که در سینه زنی های خاص خودشون مثلا و این مداها و اون نوع از در واقع ترانسی که اینها میرن توش، خیلی هم اتفاقاً به اون فرهنگ پاپ میخوره، برای اینکه خیلی اکو میدادن به شبیه موسیقی تکنو میشد، سین زن. بعد اینا رو من گرفته بودم و در آتلیه‌ام و هی دائم اینها رو نگاه میکردم تا میخواستم بفهمم، ریتم رو بفهمم، مثلا ذهنیت رو بفهمم. و خب یه جاهایی هم آدم میفهمید که داره خودش هم تکون میخوره با این سین. بعد یه سری مردان جوانی، اغلبشون هم در واقع یا خودشونو میزدن یا دست افشانی میکردن، یعنی یک فضای پر انرژی چیزی بود و اینها. خلاص من همینجور مبهوت این. بالاخره اواخر یکی از همین CD ها، همین این مداح، فکر میکنم همین آقای حلالی بود یا هر کی بود، نشست و روی همون سنی که بود نشست و شروع کرد به شعرخوانی و یک بیت شعری رو خوند که این بیت محبوب پدر من بود: خنکان قماربازی که بباخت هرچش بودش و نماند هیچش الا هوس قمار دیگه. و شنیدن این بیت که متعلق به پدر من بوده که به دست کسانی مثل اینها کشته شده، از زبان او، این مداحی که در واقع خودش برای من در اون طرف مجرمان قضیه است که این نوع از مذهب رو ازش ابزار سازی میکنه برای اعمال خشونت سیاسی. این همپوشانی اصلا انگار که من رو کاملا به هم ریخت. حالا میدونی از اون به بعد هر وقت که به این شعر فکر میکنم فقط پدرم به یادم نمیاد، متجاوزم به یادم میاد. یعنی تو این چالش قضیه است و ما بسیار از دست میدیم، ولی من هم جوابی براش ندارم. ولی من فکر میکنم که ما اینها پرسش های اساسی جامعه ماست و شاید این شعر به هر دوی اینها متعلق بوده، اگرچه که برای من بسیار این دردناکه، ولی شاید این طوره.
و این کشمکش فرهنگی که وجه سیاسی داره و همه اینها، این شاید درش نطفه های نوعی از گفتگو، همه اینها بشه وجود داشته باشه، اگر که خشونت سیاسی، اگر که در واقع سیستم قیمومیت ازش حذف بشه. اونه که در آفتیه که در یک لحظه باعث میشه کسی یا ساختار قدرتی میخواد دیگری رو حذف کنه، به دلیل اینکه فکر میکنه که این اون هارمونی سیستم من رو داره به هم میزنه. حذف اصلا چیه؟ تمام سیستم های فاشیستی با ایده حذف کار میکنن، برای اینکه یک زیبایی شناسی خاصی رو میخوان تحمیل بکنن. توتالیتاریسم در ذات خودش یه نوعی از یکسانسازی داره، شبیه هم کردن، تحمیل، و اون به اعتقاد اون این زیبایی مطلقه، اون ایدئاله، یک نوع نظم ایدئاله، در صورتی که این نظم ایدئال هیچ جایی برای هیچ دیگری نمیذاره. دیگری بلا فاصله تبدیل میشه به یک عنصری که باید طردش کرد، باید طرد بشه. در کارهای هنری من که خیلی با نقش و نگار کار میکنم و این نقش و نگار برام یه نوعی سیستم نظم دهنده‌ایه که هیچ نوع در واقع خلاف روال رو اجازه نمیده. بعد چیزی که داره اون قاعده رو میشکنه مثل اشتباه به نظر میاد، انگار که یک چیزی اینجا خرابه، در صورتی که این در واقع قصد من اینه که مخاطب متوجه این لحظه تنش بشه، این تنشی که از هم شکل نبودن، از سرکشی کردن از نظم غالب در واقع پدید میاد و اینها من هم پاسخی براش ندارم. منتها به نظرم میاد که اینها یا لااقل برای من حوزه هایی که توش فکر میکنم، باهاش کلنجار میرم و سعی میکنم از دلش مفهوم و کار در بیارم، از توش آثار هنری بسازم با این نوع از فکرها و رویکردها، یا انضمامی سر مسائلی وقتی فکر میکنم اینها یه جوری بیارمشون توی متن، توی گفتگو، توی نحوه در واقع همین گفتگویی که با هم میکنیم. در واقع چون صحبت الان رو داریم میکنیم، چیزی که توی این چند ماه خیلی، این حسی که خیلی چند ماه تو صدای تو هست، بیشتر صدای اعتراضه در واقع، تا صدای اعتراض به اعتراضی که در حالی که توی فضای دو قطبیه ولی خودش داره یک روایتی رو باز میکنه. این اگه بخوایم توی به اصطلاح این مواجهه روایت‌های مسلط با روایتی که تو داری از درون همین تجربه هستی شناسانت میدی بیرون، اون روایتی که تو میگی چیه؟ من مثلا چطور باید ببینم با روایت تو این وضعیتی رو که الان هست؟ چون توش یه جور فضای خاکستری رو میگی هست، دعوت میکنی. میدونم که بارها گفتی که منم نمیدونم. من میخوام بگم فقط اونی که تو میبینی چیه، نه اینکه اونی که راه حل نمیخوام، بیشتر اونی که میبینی رو میخوام، روایتت رو. من روایتم خیلی بدبینانه و تلخ نسبت به
کلیت موقعیت ما، این رشد راستگرایی در کل جهان، این قلدری و اقتدارگرایی اغلب این مردان از تیپ خاصی هم هستند، مثل آقای ترامپ و نیتانیاهو و پوتین و مودی توی هندوستان و زیادن. متاسفانه اردوغان یا در کشور ما که ماشاءالله طبق هستند، این نوع از تولیداتش. بله، تولیداتش، این نوع از در واقع راستگرایی، اقتدارگرایی که همه جا داره، یه نوعی دستاوردهای فرهنگ دموکراتیک رو از درون میجوه و نابود میکنه. این فقط هم مربوط به جامعه ما نیست. به نظر من جریان پادشاهی خواه بسیار با این تعبیر قابل شناختنه. از هم دستهاش، همراهاش میتونی ببینی که ترامپ و نیتانیاهو هستند، تا نوع رفتارها، نوع ساده سازی ها، پوپولیسمش، وصل شدنش به لابی ها، نوع سیاست گذاریش، همه اینها به یه نوعی الگوهای هست که تمام جریان ترامپ رو وقتی بهش نگاه میکنی بسیار شبیه اونه. جریانات احزاب راستگرایی که الان در اروپا تهدید اساسی دموکراسی شدند، متاسفانه همین شیوه ها رو داره. و به هر صورت برای من بسیار فضای تهدید شده‌ایه. گفتم من خودم رو مهاجر تبعیدی میدونم. من آدمیم که در دو فرهنگ زندگی میکنم و وقتی که فضاهای راست رشد پیدا میکنن، اصلا آدمهایی مثل من که میگن من دو فرهنگی هستم، من به هر دو جا تعلق دارم، اینها بسیار مورد تهدید تمام هویتشون، زندگیشون و حالا تا مراحل بعدی ببینیم به کجا خواهد کشید. ولی این در واقع در چنین موقعیتی و بعد همین اصلا کی فکر میکرد این یک سقوط تاریخیه که ما تجربه کردیم با حرفهای رئیس جمهور امریکا در طول همین جنگی که تجاوز نظامی که به ایران کردن. همین حرفش که من تمدنی رو نابود میکنم، این اصلا این سقوط تاریخی به قعر بربریت، یعنی تمام دستاوردهای فرهنگی دموکراتیک تکثرگرا که من خودم رو متعلق به اونها میدونم به عنوان فرهنگی و انسانی، همه اینها بسیار بسیار لغزان و شکننده است و ما نمیدونیم به چه سمت داره پیش میره و من چشمانداز خوبی ندارم براش. آنچه که در اروپا داره اتفاق میفته اینه که این گردش به راست داره هی بیشتر میشه و دقیقاً میدونی یک دوره‌ای بود که من فکر میکردم که این جهان بینابین که من به عنوان مهاجر ساختم برای خودم و در بین این فرهنگ ها جاییه که در هر دوشون میتونه باشه. بعضی وقتا خیلی تنهاست ولی بعضی وقتا هم خیلی غنیه. این اصلاً به شدت و یک نوعی از ارزش داشت در جوامع دموکراتیک، حق حضور و صحبت داشت. تو وقتی الان میبینی که چطور
به ویژه مهاجرینی که از خاورمیانه میان، چطور اینها انگار که تعلقات تاریخی هویتیشون به ناحیه‌ای که ازشون میان رو بایستی نفی بکنن به دلیل اینکه این هژمونی سیاسی هواداری از اسرائیل، هواداری از این غرب سلطه‌گر به شدت زیاد شده. یعنی من همیشه میگم یکی از صحنه‌هایی که بسیار تکان دهنده است و ما رو به هم تکانه میده به آدم برای اینکه بدونه که متعلق به کدوم دنیاست، اون موقعیتیه که در افغانستان این نیروهای غربی که رفته بودند دموکراسی ببرند و حقوق زنان ببرند و همه اینها، همه چیز رو واگذار کردند به همون طالبانی که شکست داده بودند و مردم رو در واقع این سرگذشت، این سرنوشت این ملت رو اصلا هیچ ذره از اهمیت براشون نداشت. ولی همون همکاران خودشون، اونهایی که با اینها توی اداراتی که بوده، توی ارتش، توی پلیس، توی همه جا کار میکردن و اینها وقتی میخواستن بیان بیرون، اونها جانشون در خطر بود، حتی اونها رو بیرون نیاوردن، بخش بزرگیشون رو در اون اسباب کشی در واقع عجولانه از افغانستان و بعد اون فاجعه در فرودگاه کابل اتفاق افتاد که بسیاری از اونهایی که قرار بود برده بشن خودشون رو وصل کرده بودن، چسبیده بودن به اون هواپیماها برای اینکه فکر میکردن که حقی دارند برای نجات پیدا کردن و این فکر میکرد که ممکنه این هواپیما پرواز نمیتونه بکنه، پرواز نمیکنه، منم میبره و اونا پرواز کردن و برخی از اون در همین کشور دموکراتیک آلمان به اصطلاح حتی یک هواپیما خالی آمده برگشته به آلمان و کسی رو نیورده چون برگه های رسمیشون رو نداشتن همراهشون. تا یعنی در چنین موقعیتی تو میفهمی که کجاست، تنت رو با کدام تن تعریف میکنی و من خودم رو با اون افغانستانی تعریف میکنم و این شکاف خیلی سنگینه برای مایی که مهاجریم و فکر کردیم که تعلق داریم به این جامعه‌ای که من الان بخش بزرگتر عمرم رو در آلمان زندگی کردم، همسرم آلمانیه، اینجا شغل پیدا کردم و به هر صورت اینجا ساختم زندگیم رو. با این همه این موقعیت عدم تعلق اینقدر میتونه سنگین باشه که تو فکر کنی که به حساب نمیاییم. ما در اون لحظه‌ای که داره این جریان راست رشد میکنه و اینها اون ماسکی رو که اغلب به صورت دارن میندازن، تو میفهمی که چقدر بایستی دفاع کنی از این موقعیت مهاجر بودن. من البته جا نمیزنم، همونطور که در ایران هم جا نمیزنم، اینجا هم جا نمیزنم. من از این مهاجر بودن و حق مهاجر بودن و حق جزئی از این جامعه بودن به همون اندازه دفاع میکنم که از حق ایرانی بودن و رفتن به ایران و پای دادخواهی پدر و مادرم، پای ایده هایی که بهش باور دارم در اون جامعه ایستادن. ولی خب این هی بیشتر داره مورد هجوم قرار میگیره، شکننده تر و آسیب پذیرتر داره میشه و اینجوری من
کلیتش رو میبینم و در مورد مخالفان سیاسی اپوزیسیون ایران هم واقعا همینه که تو فکر میکنی که یعنی اگر که من بخوام خودم رو با جنبشی در ایران تعریف بکنم، هویت یابی بکنم، زن زندگی آزادیه و اون جنبش پیشرو، اون جهش بزرگ فرهنگی و رهایی بخش به معنای واقعی که بعد هم تأثیرات فرهنگیش رو واقعا همواره هنوز میشه بسیار بهش امیدوار بود، ولی با بخش های بزرگی از این مخالفان سیاسی برای من اینها باز تولید همون افکار حذفی، همون نوع از برخوردهای خصمانه و در واقع تخریبی پر از توهینی هستند که جمهوری اسلامی سالها با شدت و حدت باب کرد در سرزمین ما و در واقع لت و پار کرد مخالفان سیاسی رو باهاش. حالا البته اون اصلا نمیشه، قابل مقایسه نیست، برای اینکه فحش دادن با طناب دار خیلی متفاوته، ولی به هر صورت ذهنیت حذفی، متاسفانه این که در بخشی از اپوزیسیون ما این ذهنیت حذفی به یک نوعی از ابزار مبارزه سیاسی تبدیل شده، این بسیار دردناکه و من به نظرم میاد که ما نمیتونیم به دموکراسی نمیتونیم بگیم داریم برای دموکراسی حتی تلاش میکنیم وقتی که شیوه های غیر دموکراتیک به کار میبریم. من هدف مبارزه رو از راه مبارزه هیچ وقت جدا نمیدونم. این راه همون هدفه. اینا تحول فرهنگی، سیاسی، فردی که این مبارزه ایجاد میکنه همونه. سپیده رشنو بود فکر میکنم یه جمله زیبا نوشته بود که ایستادن مبارزه برای آزادی عین آزادیه و این وقتی که این رو از دست بده یک طیفی از مخالفان سیاسی، این نقض قرضه به نظرم. و به نظرم بدون اینکه ما دوچار اون نوع از عصبیت بشیم، ولی بایستی در موردش روشنگری بکنیم با بازگذاشتن باب گفتگو و تلاش برای در واقع التیام بخشی و به این فضای زخم خورده، برای اینکه جامعه ما واقعا بعد از کشتار سنگین دیماه که واقعا کمرشکن بود براش، بعد از این جنگ و بعد از این اختلافات درونی، بایستی یه جوری سعی کنه که فضاهای بین خودش رو باز تولید بکنه. جامعه در این فضاهای بین انسان هاست که وجود داره. بایستی این ترمیم بشه. ما هر کدوممون سر جای خودمون باید تلاش کنیم و من هم فرصت نبوده، خیلی حوادث به سرعت پیش اومده. میدونین ما 17-18 دی که این همه، یعنی هنوز به 40 در واقع جانباختگان نرسیده بود که جنگ شروع شد، شوک جنگ. 40 به نظرم 40 اون مراسم 40 اینجا و اونجا، اون به نظرم بسیار درخشان بود در باز پس گرفتن در واقع حضور. یکی از همین مادران، من
انقدر این الهام بخش بود برای من. این مادر پسر 16-17 سالش رو از دست داده بود و روز 40 کت و شلوار پسرش رو پوشیده بود و با لحن بسیار جدی محکم یکی از کفش های پسرش مونده بود، یک کفش دیگرش گم شده بود در فراری که کرده بود از این جماعت سرکوبگر. این کفش رو گذاشته بود روی مزارش و توی صحبتی که کرد گفت من این کفش رو گذاشتم برای اینکه اون آخرین قدمش رو رفت، ولی من قدم‌های دیگه او رو خواهم رفت. و این فوق‌العاده است. این مفهوم دادخواهیه، این مفهوم اون چیزیه که تو در این جامعه در طول سالها دستاورد تلاشش برای دادخواهی بوده. این به نظرم خیلی مراسم 40 اتفاقاً در نشون دادن این که این جامعه علی رغم اون کشتار جمعی سر حقش خواهد ایستاد خیلی مهم بود. چون تو صحبت راستگرایی کردی، آیا جذب مردم به یک شعارهای خاصی مثل همین شعارهایی که در رابطه با حمایت از رضا پهلوی بود در 17-18 دی به خصوص، آیا یک جنبه سیستماتیک ناشی از اون فضای فراگیر راستگرایانه داره، یا خود مردم تو درون خودشون ایجنسی دارن، عاملیت دارن برای انتخاب اینکه چگونه رهبر خودشون رو انتخاب بکنن، چگونه حرکت بکنن؟ تو این تضاد رو چجوری دوباره میبینی؟ این همین دوگانه عاملیت مردم و تسلط سیستماتیک بر اراده مردم. خب اولا بگم که اگر که از زاویه خودم نگاه کنم، من خیلی وقتها با شعارهای مردم فاصله داشتم. یعنی اینطور نیست من در اقلیتم، خودم به این اقلیت بودن نه فقط معترفم که خیلی هم برام بدیهیه. من در اقلیت بزرگ شدم، از کودکی پدر و مادر من در اقلیت بودن، زندگی ما در اقلیت شکل گرفته، ولی اقلیت بودن نه به معنای اینه که تعهد به مردم نداشته باشی، نه به معنای اینه که از اون اصولی که داری پایین بیای. دموکراسی معنیش اینه، ولی مردم هم همیشه نباید فکر کرد که به هر صورت شعار حزب فقط حزب الله، رهبر فقط روح الله هم یک بخش بزرگی از مردم میدادن. من یادمه که اون در 14 اسفند سال 1359 که اولین رئیس جمهور ایران آقای شادروان بنی صدر توی دانشگاه تهران سخنرانی داشت و در واقع بسیار دو قطبی شده بود فضا و جماعت حزب اللهی و اون حزب جمهوری اسلامی و این فالانش ها ریخته بودن اونجا و کتک میزدن. من وایساده بودم با چند تا از دوستام اینجوری کنج یه دیواری و یک از این حزب اللهی ها یک انگشتری هم داشت، این مشتش واقعا می آمد تا دم دماغ ما و میرفت عقب، نخورد به دماغ، ولی هی اینجوری میکرد به حالت تعدیل سوسولا دست نزنین علنگوهاتون میشکنه. یعنی ما هم با اقسام شعارها از این مردم بالاخره دیدیم، اینا هم جزش بوده. چه میدونم بعدن توی حتی مثلا یک جنبش عظیمی مثل جنبش سبز که خب واقعا لحظه های بسیار درخشان داشت و یک حرکت بزرگی بود در جامعه ایران،
من با اون شعار رأی من کو بسیار خودم رو در اون شعار پیدا می کردم، برای اینکه منم جز اون آدم هایی هستم که در اون جامعه رأیم هیچ جای حساب نمیشه. من از ابتدا به هیچ حساب میایم، به هیچ کسی هم که از اون صدها رد شده باشه که اصلا هیچ وقت رأی ندادیم، ولی با شعار مثلا یا حسین میر حسین من اصلا ذره هم خانوادگی احساس نمی کردم، ولی خب مردم هم میدادن. یا با جنبش زن زندگی آزادیه که واقعا یک این همانی عمیقی حس کردم. و خب بعد در این دوره هم میشه بهش اینطوری نگاه کرد که خب جامعه در واقعا در یک مسیری کاملا هی بیشتر و بیشتر از این ساختار حکومتی برید، و نه تنها برید که بسیار خشمگین شد نسبت بهش، و انگار که یک زائده‌ایه که بایستی بندازتش از دوش خودش، و ارجاع داد به قبل از اون، به یک گذشته‌ای. رضا پهلوی سمبل یک دوره‌ایه که اصلا جمهوری اسلامی هیچ ربطی بهش نداره، یعنی یک بریدگی کامل با این نظام حکومتیه. شاید در انتخاب مردم در این شعار هم در واقع به یه نوعی یک سلب کامل مشروعیت از نظامیه که هیچ پاسخی به خواسته هاش نمیده و دائم سرکوبش میکنه. ولی خب برای من یه شعار بسیار بیگانه‌ای بوده و باقی خواهد ماند. منتها یعنی میدونی یک نقل قولی بکنم از پدرم، باهاش مصاحبه کردن بعد از اینکه 20 میلیون رفتند و به آقای خاتمی رأی دادن در سال 1176. اونها انتخابات رو تحریم کرده بودند به دلیل اینکه اصولاً با نظارت اسبابی، با انتخابات غیر آزاد مشکل داشتند و فکر می‌کردند که اون قهری که جامعه داشته در طول سالها نبایستی به این شکل شکسته بشه بدون اینکه تضمین‌های اجرایی واقعی وجود داشته باشه برای اینکه تغییرات اساسی پیش میاد. به هر صورت یه خبرنگاری ازش میپرسه که خب شما اینقدر با همراه تمام مثلا حالا همراهان سیاسیتون گفتید که تحریم، ولی مردم رفتن با 20 میلیون بالاترین رأی رو که تا حالا در تاریخ ثبت شده در ایران به آقای خاتمی دادن. حالا شما چی میگید؟ خیلی پراگماتیک گفته که من هم مثل بقیه مردم صبر میکنم و از آقای خاتمی رو به دلیل اینکه رئیس جمهور این مملکت هستند پاسخگو خواهم کرد نسبت به قولهایی که به مردم دادن. یعنی مسئله یک جا مردم، یک جا رهبرهای سیاسیه. رهبر سیاسی کسی با مسئولیت داره در قبال روی کردی که جامعه بهش داره. اون مسئولیت پذیر کردن رهبران سیاسیه. ما در هیچ لحظه‌ای نباید فروگذار بکنیم ازش به عنوان شهروند. خودت چیزی رو احساس میکنی که در رابطه با اون فلسفه خودت، فلسفه هستی شناسانه خودت بخوای به این فضا اضافه بکنی، به این فضایی که الان توش زندگی میکنی؟ توی همین این چند روز بسیار سنگین قبل از در طول روزهای بمباران و جنگ شدید، توی همون روزهایی بود که من اون متن رو نوشتم.
دوست عزیز قدیمی دارم که با هم گفتگو زیاد داریم و یک هم می نویسه هم فیلم سازه و برام نوشت که این روزها بسیار به یک جمله از شاهلیر شکسپیر فکر میکنه که خودش توی کتابی آورده بوده و این جمله خیلی به نظرم وصف حال خوبیه. ما نخستین مردمانی نیستیم که با داشتن بهترین نیت‌ها به بدترین روزگار افتاده ایم. این به نظرم شاید یه نقطه‌ایه که خیلی از ماها رو بتونه جمع کنه. به هر صورت بسیاری از کسانی هم که در این جنگ راه حلی دیدند با نیت آزادی از این و خلاصی از یک حکومت سرکوبگر و بسیار بیرحم که پلیدترین چهره خودش رو در دیماه نشون داد این رو کردن. شاید برای درک همدیگه به یه همچین جمله‌ای میتونیم فضای فکر کردن بدیم. مرسی و امیدوارم دفعه بعد که همدیگر رو میبینیم تو روزای بهتری باشه و فضایی باشه که بشه توش در واقع همین زیبایی ها رو توش بیشتر دید و کمک کرد به رویش زیبایی ها. مرسی از گفتگو.